رسیدیم به بخش واشرگیری و لاتونگیری یا تایمگیری شفتای گیربکس. قبلا گفتم که این رول برنگای مخروطی هر جا که باشه احتیاج داره که باید تنظیمشون کنیم، حالا چه با واشر یا اینکه بوش داشته باشه. توی گیربکس واشرگیری داره، خود فابریک هم خود شرکت هم واشر گذاشته برای تنظیماش. واشراش این واشرهایی که میبینید برای این پربرنگاست و سایز خود شرکت سایزبندی اینا رو تولید کرده و هست، ولی خب تو بازار ایران زیاد سایزاش گیر نمیاد. ما چیکار میکنیم برای اندازه گیری اینا و وقتی میخوایم کم و زیادش کنیم از این لاتونا استفاده میکنیم که واشرهای 2/10 بریدیم از قبل آماده. 2/10 بریدیم، البته میشه 1/10 برید ولی 2/10 بهتره. با اینو واشرگیری میکنیم، مشکلی هم پیش نمیاد. حالا چطور اندازه بزنیم و چطور تنظیم کنیم شفتا رو، خود شرکت گفته که خب کنسا رو جا بزنین، با یه چیزی ببندین، یه پایه رامی چیزی درست کنین، کنس رو فشار بده، بعد اندازه گیری دقیق بکنین، 1/10 میلیمتر هم خلاصی بهش بدین و واشرگیری کنین. اما خب این کار یه مقدار سخت‌تر است به نظر من از این روشی که میخوام الان بگم که واشرگیری کنیم. اون کار زیاد حتی ممکنه دقیق هم در نیاد، چون کنسا ممکنه گیر کنه. شما باید یه پایه درست کنین که فشار بده، کنسا رو ببندین، پیش بزنین. و این که وقتی هم که اندازه گیری میکنیم باید واشرها رو حساب کنین، خود واشری که روی پوسته میشینه رو حساب کنین. همه اینا باعث میشه که این روشی که الان میخوام بگم به نظرم بهتر باشه. برای این کار کلی ویدیو راجع به گیربکس، اصلا یه پلیلیست جدا داخل کانال داریم برای گیربکس و کلی راجع به موتور و گیربکس کارهای دیگه هم ویدیو داریم. اگه علاقه داشتیم به این جور ویدیوها حتما ببینید و همین دیگه. بریم با هم دیگه شروع کنیم واشرگیری گیربکس زدفو. خب این واشر فابریک شفت زیره. اول شفت زیر رو میخوایم واشرگیری کنیم که روی کنس میفته. اینم پوسته ما که پوسته اویل پمپه و روی شفت زیر قرار میگیره. این واشر اینجا میخوره و تنظیم میکنه. حالا برای تنظیم کردنش من یه نکته‌ای که تو ویدیو قبلی گفتم ولی تو این ویدیو حالا به خوب بهش اشاره کنیم، موقع جمع کردن پوست من اوور رو درگیر کردم. وقتی که شفت ورودی رو دارم میچرخونم، شفت زیرم هم داره میچرخه. ببینید اگه اوور وسط خلاص بذارین دیگه شفت زیر نمیچرخه و برای تایمگیری این روشی که میخوام بگم اون موقع خوب نیست و باید حتما شفت زیرمون بچرخه تا متوجه اندازه دقیقمون بشیم. برای این کار واشر رو میذاریم و دونه دونه از این لاتونا اضاف میکنیم به زیر پوسته. این زیر میذاریم زیر لاتون یه دونه یه دونه. حالا من دفعه اول رو 2 تا میذارم همیشه، چون بنا به تجربه ثابت شده 2 تا بذارم راحت‌تر سریع‌تر به نتیجه میرسم. ولی میتونین دونه دونه بذارین، لاتون خودش هم بذارین و اینو بذارین روی. البته این واشر خودش چسبیده، یه واشر فلزی هم داره که این واشرش چسبیده به این. من همینجوری استفاده میکنم، موقتی بعداً باز میکنیم و تنظیمش میکنیم. واشر رو تمیز میکنیم دوباره میبندیمش. اینو گذاشتیم. حالا برای اینکه کارمون هم راحت تر بشه اویل پمپ هم جا میزنم. روغندون رو بیا. دنده‌های اویل پمپ 2 تا خال داره روشون، یکی این ور یکی این ور. اینا رو هم جهت، البته که برعکس هم بذاریم اتفاق خاصی نمیفته، ولی هم جهت رو به بالا میذاریم. اگه این رو برعکس هم بذاریم مشکل نیست. البته این یکی رو که اصلا نمیشه برعکس گذاشت و باید این 2 شاخش بره داخل شفت زیر. اینو میذارم اول و بعدم دنده دوم.
باید بچرخونین داخل شفت زیر بره. ببینیم وقتی که حالا میچرخونم اویل پمپ داره میچرخه. پوسته دوم اویل پمپ واشر نداره، یه مقدار چسب آب بندی استفاده میکنیم براش. البته که آلومینیوم، اگه چسب هم نزنیم معمولا روغن نمیکنه. این دوتا پیچ کوتاه نگهدارنده دوتا پوسته است. من میبندم که دیگه وقتی پوسته رو ور میدارم هی تیکه تیکه اویل پمپ جدا نشه. 4 تا پیچ هم میبندم از 4 طرف پوسته. کی؟ نمیدونم ماشین هست؟ این دور بره میاد. حالا که 4 تا پیچو بستم شفت رو میچرخونم. ببینید هنوز شفت روونه. من انقدر واشر اضافه میکنم به زیر پوست اویل پمپ که دیگه شفت زیر قفل بشه، فشار زیاد بهش بیاد و نچرخه. الان مجبوریم دوباره باز کنیم و یه واشر دیگه اضافه کنیم. این دفعه دیگه کامل کل پوسته رو با هم دیگه در میاریم. دیگه تیکه تیکه نمی کنیم چون دوتا پیچو بستیم دیگه جدا نمیشه. یه واشر دیگه میذارم، دوباره میبندیم. فقط باید توجه کنیم که این پیم اویل پمپ داخل شفت بره و اگه نره موقع بستن پوسته ممکنه بتره کنیم پوسته رو. این یه مقدار گریس هم بزنیم واشر در نره، ولی همونجوری میذاریم. موقعی که گذاشتین اون میچرخونین، اگه فاصله داشت خود دو شاخ تنظیم میشه و میره داخل شفت زیر. همچنان می‌بینیم که روونه، یه مقداری گیر کرده ولی هنوز کافی نیست. یه باز میکنیم و یه واشر دیگه. یه واشر دیگه می‌ذاریم. خب دیگه گیر کرد، شفت خیلی سفت داره میچرخه، با اینکه داره میچرخه ولی خیلی سفته. الان دیگه کافیه، ما باز میکنیم، یکی از واشرها رو ور میداریم و دیگه خلاصی گیری شفت زیر تموم شده است. هر جا که شفت سفت شد و دیگه نچرخید یعنی اینکه شفت زیر قفل شده. ولی خب این نکته رو باید در نظر بگیریم. اول ویدیو هم گفتم که اوور حتما باید جا باشه. اگه اوور وسط باشه این شفت خالی میچرخه و هیچ وقت شفت زیر نمیچرخه که متوجه قفل شدن شفت زیر بشه. سه تا واشر گذاشته بودم، من یکیشو ور میدارم میذارم کنار رو با همین دوتا میبندیمش. از تعداد زیاد داشتن این واشرها به عنوان مثلا 2-3 تا گذاشتن این واشرها نترسین، مشکلی به وجود نمیاد، هیچ ایرادی هم ور نمیداره. البته که گفتم این واشرها سایز بندی هست ولی خب گیر آوردنش سخته، یه مقدار بخواین اینا رو گیر بیارین
به خاطر همین کارو میکنیم و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. تا اینجا ویدیو اومدین ممنون میشم لایک و کامنت بزنیم و اگه سوالی چیزی حالا جای مشکلی بود یا حتی اگه ایرادی تو کار ما دیدین خوشحال میشم نظرتون رو بگین و بریم ادامه کار و چاله‌گیری شفت اصلیش هم انجام بدیم و دیگه پایانه. این الان اویل پمپ جا نیست، من میچرخونمش میفته داخل. اون رو بچرخونیم پوسته بچسبه. خب رسیدیم به واشرگیری خود شفت زیر، شفت کلاج. من یه مقدار آزاد کردم، چکش بیار. شفت رو ببینی یه مقدار چالی زدم بغلاش، یه ذره کنسش اومده بالاتر تا چالی بیشتر داشته باشه. اینجوری دو تا واشر و یه فنر بینشون. از اینجا این کانال روغن از این بغل میاد، روی شفتم یه سوراخ داره که روغن میره داخل شفت زیر، شفت رو و رول برنگا آب بندی میشن، چیز روغن کاری میشن. اینجا این یه واشر میخوره. البته دقت کنین که توی شطرنجی واشر یه اندازه است، ولی توی گیربکس های تخم مرغی یکی از واشرها بزرگتره، پهن‌تره، که اون واشری که پهن‌تره باید پایین بخوره. میذاریم این فنر بینشونه. این هم مثل همون اویل پمپ یه واشر داره برای تنظیم که بازم سایز بندی داره، از 1 میلیمتر هست تا 2 میل 3 میل. ولی خب همین مال خود گیربکس و باز یه دونه واشر ما اضافه میکنیم. حالا یا میتونیم بدون واشر هم اول ببندین و تست کنین. یه مقدار گریس هم زدم که تکون نخوره از سر جاش. واشر خودش هم زدم، خود پوسترم گذاشتم واشرشو قبلا و اینو میذاریم و یه کاسه نمدم داخل میخوره که اینم جا زدم و پوستر رو جا میزنم. بزن چند تا پیش دور تا دور میبندیم. خب میبینی خلاصی شفت هنوز خیلی زیاده. ما باید انقدر واشر بذاریم تا این خلاصی گرفته بشه، یه مقدار کوچیکی تکون بخوره شفتمون. صرف این که شفت آزاد باشه و به چرخه کافی نیست تو این یکی، چون که این شفت رو 3 تا بربرنگ داره، شفت زیر 2 تا بربرنگ داشت و 1/10 خلاصی بهش میدی. البته که ما بیشتر بهش خلاصی دادیم کافی بود، ولی این یکی رو باید جوری تنظیم کنیم که خود شفت یه تکونی مثل اینجوری ببینید یه همچین تکونی بخوره، ولی الان بیش از اندازه است. باز میکنیم، واشر اضافه میکنیم. چون خلاصی زیاد بود من یه واشر 14 گذاشتم. حالا امتحان میکنیم ببینیم چطوری. دوباره موقع گذاشتن این واشرها رو چک میکنیم که جابجا نشده باشه. گیربکس زده پوستهای مختلفی از این پوسته دو شاخ داره که هیچ فرقی نمیکنه. حالا یکی اینجوری میله میخوره، یکی پیش میخوره، فرق چندانی با هم دیگه نداره. جونم چی؟ نه دارم میبنده. خب یه تکونی میخوره شفت و چالیش خوبه.
همین که به چرخ خود شفتم دیگه تمام. کجا رفتی؟ اینم از واشرگیری شفتا. خود شفت کلاج هم بدین همیشه وقت تنظیم میکنین باید یه مقدار تکون بخوره، یه چند چکش هم بزنین، یه چپ و راست تکون بخوره کافیه. نباید قفل بشه شفت و تکون نخوره، اینجوری ممکنه فشار بیاد به بربرنگ